هریسا رفیعی، دانشجوی آذربایجانی و فعال سنفی دانشگاه تهران، با اعمال ماده 134 قانون مجازات اسلامی و تجمیع پرونده ها بعد از اتمام حبس یک ساله آزاد شد. هریسا رفیعی در تاریخ 6 اسفند 96 توسط نیروهای امنیتی بازداشت و پس از گذشت 23 روز با قرار وثیقه به صورت موقت و تا پایان مراحل دادرسی آزاد شده بود. خانم رفیعی مدتی بعد توسط شعبه 28 دادگاه انقلاب تهران به ریاست قاضی مقیسه از بابت اتهامات اجتماع و تبانی، تبلیغ علیه نظام و اخلال در نظم عمومی مجموعاً به 7 سال حبس تعزیری، 74 ضرب شلاق و 2 سال ممنوع الخروجی و محرومیت از عضویت در گروه‌ها و احزاب محکوم شد. حکم صادره در آبان 98 عیناً به تایید دیوان عالی کشور نیز رسید و در آذر ماه همان سال در پی شمول عفو موردی به 1 سال حبس تعزیری تقلیل یافت. این فعال صنفی نهایتاً در تاریخ 17 تیر 99 در پی احضار به واحد اجرای احکام دادسرای اوین بازداشت و جهت تحمل دوران محکومیت خود به بند زنان زندان اوین منتقل شد. هریسا رفیعی در پی نامه‌ای که اردیبهشت ماه 98 در خصوص شرایط بازداشتگاه انفرادی و فشار مضاعف بر فعالین مدنی زن با اهرم‌هایی چون تست بکارت نوشته بود و علی‌رغم تبرئه توسط شعبه 26 دادگاه انقلاب تهران به ریاست قاضی ایمان افشاری، با اعتراض سرپرست دادسرای اوین به براءت وی توسط شعبه 36 دادگاه تجدید نظر استان تهران به 15 ماه حبس تعزیری محکوم شد.